چطور بچه‌ها، درود بر شما. اومدیم با فرست ایمپرشن یا تجربه من از فیلم لایت هاوس، فیلمی که اصلا نمیایم بگیم اونقدر عمیقه but it's hell of a movie god damn it. کلا کارهای رابرت ایگرز کارهای جذاب و دوست داشتنیه. تو سطح اول خیلی ساده است. ژانر فیلم چیه؟ پادکست. دو تا دوستن که خیلی با هم لذت میبرن و با هم صحبت میکنن، همین. و این چیز عمیق قطعا نداره دیگه، یک نورفمنه که یک داستان رونجه که حالا اونم پیشنهاد میکنم قطعا به خوبی. لایت هاوس شاید نباشه که سری جا بستگی به خودتون داره ولی لذت بخشه. حالا بر من نورفمن به اندازه لایت هاوس تو مخم هک نشد، ولی خب اصلا شکل استراکچر نریتیو عجیبی داره و به خیلی چیزا میشه اشاره کرد. یعنی واقعا همین که ژانر فیلم چیه، از هر چیزی یک مقدار تو خودش داره ولی اونقدر نیست که من بتونم بهش بگم درامه، اونقدر کمدی نداره که بگم کمدیه. دارک کمدی جنون آمیز سورئال سایکولوژیکاله که حالت نمایشنامه به خودش میگیره و مثل یک تئاتریه که دو بازیگر همو میزنن در حالی که داستان پرومتئوس و پروتئوس و زئوس رو تکرار میکنن، از آلترویسم تا کاپیتالیسم، هرس ناشناخته لافکرافتی و سخت بودن تشخیص واقعیت در برابر جنون و دیوانگی و منتال هلف. از دیوانگی که آیزولیشن موجب بهش میشه تا تمهای سکشوالش، الکویزم و ماسکولینیتی و چیزای دینی که راجع به همشون میشه صحبت کرد. برداشت‌های متفاوتی میشه ازش کرد. چیز زیادی رو تو خودش جا میده که من خودم قطعا نمیگم همشون رو متوجه شدم. از این میشه صحبت کرد که فیلم کامنتری رو ابسشن و تمایلی که برای قدرت هست که در نهایت به تخریب میرسه، نالجی که بهتر ازش دوری کرد و میتونه دیستراکتیو باشه، حقیقت یا حتی شناخت خود. و حالا ما میگیم مثلا این چیزا مسئله نیست، شات‌ها، نورپردازی، صدا و چیزهای مختلف از فریم اول جوری شما رو ایمرس میکنه که فیلم به جای عجیبی هم نرسه باز دیدنش لذت بخشه و چیزی رو در من تریگر میکنه که I have to pull my devil trigger که برم ریواچش کنم دیگه. اصلا یکی از چیزایی که دوست داشتم به نسبت قاب بندی و اون فضای بسته‌ای که داره و داره حبست میکنه، یک سه جا انقدر تاریکه انگار اون رهایی باز میشه، یه فوکال پوینتی میگیره وسط صفحه و اینطوری که حالا قابی که فضاش بسته بوده همیشه با یک شکل نگاه رها و باز میشه. I don't know man, maybe I'm tripping. I hate love Robert Eggers. God damn. اتمسفر این فیلم به تنهایی کافیه تا با سراغش برگردم. و یه سری صحبت سر این هستش که کجا احمقانه است ادای اینو در میاره که هوشمندانه است یا تو خالیه. متوجه اون تیک‌ها هم میشم، ولی در رابطه با اون بخش خالی بودن یک سری جاها به عمد و اون خالی گذاشتنه شخصا لذت می‌بردم. یه سری مثل سولز بود، جایی که خالیه، شکلی خالیه که من فرصت این رو دارم بیشتر درگیر بشم با اثر. و درسته که خودم دارم تجربه خودم رو یک سری جا لذت بخش‌تر میکنم، اما در نهایت فیلم تونسته این فضا و موقعیت رو برام درست کنه که بخوام باهاش درگیر بشم. کاراکتری رو داری که به خاطر بار گناهی که رو دوشش از جامعه فاصله گرفته و در نهایت از اول دیوانه وار اونجا وارد شده و هر چقدر فاصله بگیره و بخواد تنها باشه، باری که رو دوشش رو بر نمیداره و حل نمیشه مشکلی با پیچوندن و اتفاقا دیوونه تر میشه. فقط به خاطر درگیر کنندگی اثر منم مثل کاراکتری شده بودم که دنبال یک نوری هستم که صرفا از بالا میتابه و شاید هیچ معنی نداره اما میخوام بهش معنی و فرم بدم، ولی قدرت نورش بر من غلبه میکنه و با اینکه ناجزانه میخوام ببینم چیه، در نهایت منو بیدار میکنه و منو پرت میکنه از پله های کانشسنس پایین به سمت خودآگاه. اینو بعد از اینکه فیلم تمام شد سینا اشاره کرد و اینطور بودم که آره فاز یانگ توری هم میشه گرفت، اصلا چی نداره. و بیشترین چیزی که واسه سوال بودم همون نقش اسپایرال بود و این داستان‌هایی که از قبل تعریف میشد داستان قدیمی نبودن، صرفا آینده همین کاراکتر بودن، یا اصلا دو نفری اینجا وجود داشته یا یک تصور بوده به راستی. و خب خیلی چیزای زیادی هم تا اینجا فهمیدیم اثر تو خودش جا میده، مثلا همین داستان اودیت و این فاز پدر پسری که اینا دارن. و خیلی لذت میبرم که میتونم فیلم رو با دید و متدهای مختلف ببینم و هر دفعه یه برداشت داشته باشم، یه بار با دید نیچه، یه بار با دید یانگ یا فروید، و اینکه هر بار با چه دیدی میبینم کاراکترها چی رو پرزنت میکنن، چی برای گفتن دارن. میگم تا تهش کلا کلی راه روش هست برای برداشت و حرف زدن راجع به فیلم و خیلی لذت بخش. این برای من میفهمم که برای یکی اینطور نباشه. یه بنده خدایی ریویو 6 از 10 داده بود به فیلم و اونو تو صفحه میذارم چون قابل توجه و قابل درک، ولی در نهایت واسه من یک تجربه عالی بود. و میگم این ترکیب اصلا عالیه. مثلا فرض کن اون فیر اف آنون رو با کانشسنس قاطی میکنی و یه چیزایی تو ذهنت فرم میدی که به جنون میرسی، به یه لولی میرسی که فیلم تموم میشه پیش خود میگی نکنه تو این پوستره فیل الان
I don't fucking know man. ناراحتم و میگم واقعا امیدوارم رابرت و ویلیام با همین کاراکترهای پادکست بزنن. خیلی ممنون میشم. بهترین مارکتینگ، کمدی فوق العاده، نمایشنامه روم باستان در همش یک پادکست. بازیگری رابرت فوق العاده بود و خوشحالم این مرد تونست چرخه رو بشکونه. What a fucking range this guy. Oh my god man. یه چیزی که نیازه بگم اینه که من چون اثر رو شنیده بودم ادبیه نمیخواستم ببینم و هنوزم با انومن یکم دیدمش که خب دلیل موجهی داشتن به نظرم و هنوزم منطقیه. منتها میتونستم که اپروچم رو به قضیه عوض کنم و کلی محتوا که مصرفشون رو برای خودم عقب انداختم بهشون برسم. حالا اصلا چی بود تو ذهنم؟ من اینطوری بودم که آقا مثلا میگم من دون رو نبینم، فلان گیم رو نزنم، فلان محتوا رو مصرف نکنم که برم یک سری اثرهای کلیدی رو اول سراغشون برم، نه فقط حالا سورسشون رو. مثلا برم مابی دیک رو بخونم، اینو بخونم، اونو بخونم و با درک بیشتری بیام سراغ یک سری محتواها. میگم همین اثرهای کلید، نه حتما سورس اون چیزه. چون اینطوری بودم اوکی بیشتر متوجه میشم و بیشتر لذت میبرم، پس چرا که نه. ولی الان اینطوری هم متوجه نشدم هم اوکیه، چون به مرور به کمک اثرهای مختلف سراغ چیزهای مختلف میرم. مثال دارم میزنم، آقا من میام گاداوار بازی میکنم، اوکی همون تایم وقت میذارم بیشترین تحقیق ممکنه تا اونجایی که میتونم راجع به نورس میتولوژی میکنم و فقط نورس میتولوژی رو میخونم. خوندم میام اثر بعدی مثلا چه بدونم فیلم توکیو استوری راجع به ژاپن میخونم. من میام مثلا زون اف اینترست مثال دارم میزنم راجع به جنگ جهانی که حالا مثلا خوندم، اوکی این فرصت دارم راجع به ساوند افکت توی سینما مثلا بخونم. این تیکه تیکه این دیتا ها رو جمع میکنم و نیازی نیست حالا مثلا 1000 تا اثر رو کنار هم تجربه کنم بعد بیام چیز کنم. و میگم اینطوری هم که اوکی هنوزم لذت بخشه، چون اتفاقا اثرهای مختلف برای من بیشتر تو ذهنم میمونن و کمک میکنن من یه بیل بردارم شروع کنم به شخم زدن که بفهمم این چیه اون چیه و چه بهتر، چرا که نه. مثلا اوکی من فکر میکنم به اندازه کافی راجع به گیم مثلا اطلاعات دارم یا موزیک رو میشناسم ولی به خصوص رو اپرا دست نذاشتم. مثلا متافور میاد میرم آقا اوکی من که هر چیزی راجع به دیزاین گیم و یو و اینا به اندازه کافی صحبت کردم، خب اپرا تو مثلا گیم، تاریخچه اپرا، ویوالدی و لذت بخش. کلا نمیدونم چرا تجربه کلی اثر واسه خودم عقب انداخته بودم، ولی الان میگم اوکی هم با این قضیه که اثر تجربه کنم بگم اوکی 4 تا چیز به خاطر تجربه فلان چیزا بیشتر میفهمم، 4 تا چیزم نمیفهمم، با کمک همین اثر میرم سراغش و چیزا رو حتما خراب نکردم برای خودم، کاملا اوکی. و that's how you do it. واقعا that's how you do it. اصلا بعد رکورد این ویدیو بازم خودم دوست دارم بیشتر برم سراغ این نمادگرایی و این چیزا باهاشون وقت بگذرونم و بیشتر بفهمم چه خبره و اگه جایی خیلی بد متوجه شدم هم خطاهامو بگیرم یا اون چیزی که برداشت کردم هم یه گوشه برای خودم بذارم که ببینم چطوری به این نتیجه رسیدم، چی باعث این قضیه شده و این حرفا. همین الان خیلی چیزا بیشتری هست که بخوام راجع بهشون گاش کنم ولی حس می‌کنم بس هست و بعداً با ریسرچ بیشتر میتونم بیشتر لطف کنم به خودم و اگه تونستم یه کاری هم برای اثر بکنم و بیشتر براش ویدیو درست کنم. در نهایت فیلم خب مین استریم نیست ولی فیلمی هم نیستش که صرفا آرتسی باشه و این آرت هاوس رو چی میگن اون افراد دوست داشته باشن. فقط اتفاقا یه سری فیلمایی که این سایکولوژیکال هارر تورا دارن کلا یک سری اثرها نباید بگم فیلم جنون و دیوانگی رو بهونه میکنن واسه اینکه چرت باشن. اینجا این کارو نمیکنه، بهونه نمیکنه که الکی به تو یک سری چیزا رو نشون بده که مثلا لذت بخش نباشه، هیچ داستان و هیچ چی با خودش نداشته باشه و صرفا بهونه کنه تا یک سری چیزای ویردی آرتسی رو به تو نشون بده دیگه. واقعا میگم خودم با اینکه مثلا سایکولوژیکال خیلی دوست دارم یک سری جاها بدم میاد ازش، چون نه فقط سایکولوژیکالا، یک سری ژانرها اصلا هر ژانر به خصوصی یه موقع‌هایی یک بهونه میشه که صرفا سازنده بیاد هر مزخرفی میخواد نشون بده و اصلا به چیزها اهمیتی هم نده که خب حتی یه جاهای خراب میکنه ژانر، خب بد داره پرزنت میکنه. نه آقا این سایکولوژیکال هارر نیست، این چرت و پرت یارو واسه تو داره نشون میده، بشه خودت مثلا فکر میکنی جنون ولمون کن بابا. ولی نه این اثر واقعا دوست داشتنیه و پرتند نمیکنه که اسمارته، خیلی با دقت و با ظرافت یک سری چیزا کرافت کرده و جایی تو رو زور نمیکنه تا یه حس خصوصی داشته باشی و میتونی ایمرس شی و یک سری چیزا رو مثلا استیمولیت که کنه اون اینسانیتی رو بگیری و لذت ببری از همه چی. یه سری چیزای ریزی نوشته بودم که دوست دارم ولی خب میگم دوست دارم به همشون اشاره کنم. مثلا یکیشو همین بیشتر نوشته بودم این قاب بندیه بود، اون شکل از تاریکی نور پردازیه و یه سری جاها او مای گاد سیلوئت کاراکتر رو میدیدی انگار مثلا اون سیلوئت باعث میشد تو ذهنت بتونی یک تکسچر دیگه بشه، یک توی اون فرم یک حالت استرس تو خودش بذاری. مثلا دوربین رو شکم یارو میگوزه، بعد حالت کمدی داره، بعد اون طرف موزیک داره پخش میشه اینجوری که او بلی آف دی بیست. من چون با ایمیرس شدم خیلی از مثلا لذت بردم، برای من فوق العاده کامل بود.
How long have you been on this video? 5 weeks? 2 days? Help me to recollect my subscribers. God damn. من که دیگه دارم جیجی میزنم، دارم قاطی میزنم، انقدر جنون آمیزه این اثر. Holy shit. من خیلی اثر دوست داشتم. That was awesome. و یه بار دیگه ناراحت شدم از اینکه من چند سال، یعنی اصلا فکر کنم 6 سال شاید هست که میخوام لافکرافت بخونم و نخوندم. سراغ یه سری محتواش رفتم ولی خب دوست دارم بشینم کتابش رو بخونم و هنوز نرفتم به دلایل مختلفی و همین. چیز دیگه واقعا نمیمونه. حالا بازم میگم من نمیگم اثر مثلا فریم به فریم، دیالوگ به دیالوگ شاهکاره. نکته اینه که رابرت ایگرز کلا اون پشن و اون عشقی که به سری چیزا داره خیلی خوب کپچر میکنه و اون شکلی که پرزنت میکنه چیزا رو به تو، اون اجرای فوق العاده است و تو از هر دیتیل لذت میبری، مخصوصا وقتی که میفهمی بیسد آن ترو استوریه. چرا بدونم، یا مثلا رفته دیالوگی یه سری ملوانا رو مثلا خونده، همه رو از تو اونا دیالوگا رو یه سری جا در آورده و شکلی که کاراکترها دارن با هم صحبت میکنن. به شدت لذت بخش بود. امیدوارم که شما هم از این ویدیو یا فیلم لذت برده باشید. دمتون گرم و شب و روزگار خوش.